ما اگر رای شبیه این روزش هم شرط کنیم این روزا این وقت دلش هم شرط کنیم دست ما رسیده یک برابر یک حکومت ما مانیتورینگ نرخ هم میگذرانیم. مانیتورینگ نشون میده که در تمام ماه ینور سال جاری در بازارهای شهر نویایی ولایت محصولات نیازی اولیه اهالی از قبیل آرد، شکر، روغن رستنی، گوشت، مکرون، کارتوشکا، سبزی، پیاز، کرم، سبزیجات، میوگی، قلمه و دیگر غذای ضروری با قدر کافی به فروش گذاشته شده‌اند. اگر مثلا نرخ پیاز باشه ما طبق معلومات عمومی در زمین‌های کشاورزی ولایت در سال 2023 در همه شهرهای خرجگیرات در میدان 12999 هکتار کشتی به اختیار گذارنده شده که این نسبت به همین دوره سال 2021 اندازه 1076 هکتار کم بوده. حاصل نوعی عمومی 448755 تن و هر یک هکتار اجزای میانه 34 تا 40 تن رو تشکیل می‌دهد. حاصل نوعی وابسته به عامل‌های نرخ پیاز صاحبکاران ما مثلا مانیتورینگ می‌زنند. پیاز ما اساساً صادرات می‌شود در وقتی موسمی. اگر از ما تعهد خدمتی اگر در سال 2022 بعد طریق روی آهن گمرک خرطوم 4151 تن پیاز صادر شده در مجموع ولایت سوختی 62000 تن. حاصل نوعی 448000 تن حاصل نوعی تمام جمهوری را که ولایت خرطوم ما تامین می‌کنیم. پیاز ما انا در وقتی تیرامو باشه ما از ولایت سور ما مانیتورینگ می‌گذاریم ببینید واسه با عمرهای بالارمی نرخ پیاز صاحبکاران ابراز داشتن که عین زمان ما محصولات غذایی را از شهر نوی ولایت سور از جمله نوی جبار از سور استراحشان با طور یک روز 6 تا 7 سومونی خریداری می‌نمایند که با نظر داشت خراجات انتقال تا به ولایت خرطوم 8 تا 9 سومون به فروش داشته میشه. ما پیاز ما نرخ قرار حکومت جمهوری ترکیه نصیبیتی می‌سازد در حدود تقریباً 178. اگر در حالت 20% به اساس بالانس شود نه که اساس نوعی هست ما اگر بگیم در ولایت خرطوم پیاز به اساس بالانس دیگه در مقیاس جمهوری همه یک خیره اندیشه شما چیه این حساب ما بگیرن نرخ اگر مال محصول تامین شه نرخ بالا میره نه که به اساس بالانس دیگه نیست در مقیاس جمهوری اخیره اگر در ولایت خرطوم باشه دیگه اگر سردار شما را چه خیلی لیکن در تمام دولت‌های همسایه هم این سال حکومت میدونه که سردمت کمتر سردار بخش چه انیق کردگی که با می شش ما مانیتورینگ می‌ذاریم از سوق خریداری می‌کنیم سوق ما مانیتورینگ می‌ذاریم صاحبکارا هستن صاحبکارا خاطر صحبت بشین و نقلات داره دیگر حجت تصدیق کننده داره با پیرویش ما و شباب می‌کنیم تحلیل ما گفتیم که صادرات هم میشه دیگر وای میشه اگر محصول کمشینش نرخ میشه به اساس نتیجه قرار حکومت جمهوری ترکیه نماست در حالت 20% به اساس بالانس در یک ما نظارت جدی می‌بریم. ولایت ذخیره ندارد سردار؟ او شما گفتن نمیتونه در وکالت من نیست.